توی این قسمت ما رفتیم سراغ ایوان چهارم واسیلیوویچ که به خاطر جنایت‌های مرگباری که داشت بهش لقب ایوان مخوف رو دادن. اصولاً همچین پادشاهایی که پر از جنگ و جرم و جنایت و کشتار مردم بودن زیاد بودن تو تاریخ، اما یه سریشون واقعاً شاهگل کار بودن. این قسمت هم راجع به یکی دیگه از اونها. نمیدونم تا حالا اسم ایوان مخوف رو شنیدید یا نه، اما بدون شک یکی از بدترین حاکمای تاریخه. همونطوری که بی‌دلیل هم نیست کسی مثل ویلدورانت که اومده تاریخ تمدن‌ها رو نوشته توی کتابش میگه که ایوان یکی از اون شخصیتاییه که اگر هیچ وقت هم به دنیا نمیومد شاید برای کشورش و کلاً جهان شاید بهتر میشد. کسی که به عنوان اولین تزار روسیه انقدری بی‌رحم و سنگدل بود که شهرت پیدا کرده بود توی همه جا و حتی توی این اصل از تاریخ هم ما میشنویم آغازش شد. البته این حکومت ایوان ما خیلی هم همون اول کار با سنگدلی و اینا شروع نشد، خیلی آروم و نسبتاً یه آرامشی رو داشت، ولی خب به مرور اون استبداد و دیکتاتوریش بیرون زد و شروع کرد به اون سمت رفتن. تا اون دورانی که حکومت داشت میکرد خیلی جالبه اتفاقی که میفته اینه که اکثر پادشاها با نجیب زاده و خدم و حشم دور و بر خودشون خوبن، اما ایوان دقیقاً برعکس این جریان بود. ایوان به شدت با طبقه نجیب زاده روسیه مشکل داشت و تو بره ایوان بودش که به شدت هم تضعیف پیدا کردن، به خاطر اینکه اصلا بهشون اعتماد هم نداشت دیگه. ایوان توی همون بره اومد یه پلیسی رو به وجود آورد که ترسناک ترین پلیسی بودش که توی تاریخ روسیه حتی میتونم بگم، یعنی واقعا کاگبه در برابر اینا حتی میتونیم بگیم ضعیف‌تر بوده از لحاظ جنایتی، که اگر درست تلفظش کنم آپریوچینیکی اسم این پلیس مخوف بودش که حدوداً 6000 نفر بودن، لباسای کاملا مشکی میپوشیدن. نه تنها این لباس مشکی به اندازه کافی ترسناک بود، خودش میومدن سوار اسبای سیاه میشدن و کلا یه جسم سیاهی همش در حالت حرکت تو شهر بود. و اینا نه تنها این قدرت ها تونسته بودن از تزار بگیرن، بلکه به این قدرت رسیده بودن که هر کاری که دوست دارن میتونن بکنن، فراتر از قانون هر کار عشقشه میتونن انجام بده. اونا از تجاوز، شکنجه، قتل و هر کاری که فکرش رو بکنید کم نمیذاشتن. تازه نه تنها مردم عادی رو نابود میکردن، رفتن سراغ نجیب زاده ها. این خیلی جالبه دیگه، چون تنها کسی که پشت یک پادشاه توی تاریخ همون نجیب زاده دور و اطرافشن که مثلا حمایتش نهایتا میکنن. ایوان اونم نداشت و مستقیما با اینا توی جنگ و جدل بود. بعضی وقتا حتی میان صحبت میکنن راجع به این که میرفتن شروع میکردن خانواده‌های نجیب زاده رو میگرفتن و ثروتشون رو برمی‌داشتن و تبعیدشون میکردن به پناهگاه و مجبورشون میکردن به پناهندگی و در نهایت هم به سادگی میکشتنشون اگر کار نمیکردن. ایوان کلاً کاراکتر عجیب و غریبی داره. اگر تو ادامه بخوام بیشتر توضیح بدم، بدترین و مشهورترین کارش تو سال 1581 بود. اینقدر یه لحظه عصبانی شد که پسرش که وارث خودش بود، یعنی ایوان ایوانوویچ، به شدت و وحشیانه ترین حالت ممکنه به قتل رسید که حالا تو ادامه بیشتر راجع بهش صحبت میکنیم و با دقت بیشتری بهش میپردازیم. خلاصه این شخصیت متضاد ایوان خیلی عجیب بود. ایوان به شدت شخصیت باهوشی بود، فداکاری مذهبی عجیب و غریبی داشت. شاید باورتون نشه، بعضی وقتا خیلی تصور میکنن که مذهب با جرم و جنایت دو تا چیز ناآشنان، اما خیلی از افراد هم بودن که توی اون عصرهای تاریخی که به شدت مذهبی بودن اما در کنارش جرم و جنایت به شدت زیادی رو انجام میدادن. یکی از نمونه‌هاشو که من براتون میذارم این بالا هم لینکشو، یکی از اون افرادی که ما بررسیش کردیم ولاد سوم یا ولاد سنگدل بود که اونم شخصیت مذهبی داشت و به شدت به مسلمان‌ها مشکل داشت و به شدت خودش رو مسیحی معتقد میدونست. خلاصه ایوان داستان ما هم همچین شکلی رو داره. ایوان هوش فوق‌العاده‌ای داشت، فداکاری مذهبی عجیب و غریب، ولی خب اون ذهنش کاملا مستعد بودش برای افراط‌گرایی، پارانویا و بی‌اعتمادی شدید و عجیب و غریبش به اطرافیان و تمام مردم اینقدر زیاد بود که باعث رفتارهای خشونت‌آمیز از این شخص شده بود. ایوان شخصیت پیچیده، باهوش، در عین حال مستعد، با خشمی که غیر قابل کنترل بود، پیشینه غم‌انگیزی هم داشت. یعنی هر کسی رو شما تو تاریخ ببینین متوجه میشید که پشت بک‌گراند این زندگی پر از خشم و کینه و جنگش یه
گذشته دردناک و ناراحت کننده است که ایوان هم از این قاعده مستثنا نیست و همچین جریانی رو داره. خلاصه جزئیات زیادی از اوایل زندگی ایوان توی تاریخ نیست، به خاطر همین هم باعث شدش که مورخا بیشتر درباره دستاورداش بخوام به عنوان رهبر صحبت کنن تا اینکه بخوان جزئیات اوایل زندگیشو بگیرن. ولی خب ایوان که از اون اشخاصی بودش که باعث پیریزی این روسیه فعلی و این تشکیل حکومت متمرکز روسیه شد دیگه. اولین تزاری بودش که دوران سلطنت خودش رو استارت زد به صورت جدی و قدرتمند و ادامه‌ش هم داشت. زمانی که ایوان داستان ما 3 سالش بود، پدرش از دنیا رفت و مادرش النا گلینسکایا رو به عنوان نایب السلطنه خودش قرار داد. اینقدر ایوان دچار پارانوید شده بود نسبت به اطرافیانش که اصرار داشت پسرش توسط نگهبانان مسلح محاصره بشه. النا تو 4 آوریل 1538 از دنیا رفت. البته خیلی از مورخین هم معتقدن که احتمال علت مرگ النا ترور بوده. ایوان هم خودش رو توی گرداب ظلم حاکمای حکومت کننده به روسیه میدونست. این موضوع باعث شدش که با وجود اینکه داشت توی قصر زندگی میکرد، ایوان جوون انقدری مورد بی‌توجهی قرار بگیره و توی اون سن شما فکر کنید نایب السلطنه با لباس پاره پوله، گدایی کردن برای غذا و توی اون اوج کودکی شاهد قتل وحشیانه و اعمال شکنجه باشی. طبیعیه که شما بخواید طبیعت سادیستیک پیدا کنید. زمانی این جریان رو ایوان برون ریزی کردش که از گربه‌ها شروع شد. تو سن 12-13 سالگی بودش که شروع کرد اول به آزار حیوان. اصلا طبیعت انسان‌های سایکوپت یا ضد اجتماعی که دست به قتل و غارت عجیب و غریب میزنن همینه. اول از حیوان آزاری شروع میشه، بعدش به انسان میرسه. خلاصه تو 12 سالگی تو این حرکت بود که حیوان آزاری، بعد از اون رفت سراغ انسان آزاری. تو 13 سالگیش دستور اولین قتل بویار، یعنی یکی از اشرافزاده‌های روسیه رو امضا کرد. بعد از این جریانات انقدری درگیر توطئه‌های انتقام شد از کسایی که اذیتش کرده بودن، به ویژه اشرافزاده‌های قدرتمند و ثروتمند، که بعد از 16 سالگیش فقط زد تو کار کشتن افراد اشراف. ایوان چهارم نام خانوادگی خودشو از همسرش آناستازیا رومانوف گرفت که نام خانوادگی برای میراث خانواده خودش هم باقی گذاشت، یعنی بچه‌هاش هم با همین رومانوف باقی موندن. ایوان با اینکه همونجوری که توضیح دادم با اینکه متحجر و عقب مونده بود و جثه بزرگ و تنومند و قدرتمندی داشت و ظاهر خشن و بیرحم، ولی خب با کلیسا خیلی رابطش خوب بود. انقدر خودش رو کاراکتر معنوی میدونست که گاهی وقتا حتی میرفت کلیسا و زار گریه میکرد و خلاصه در ادامه داستان براتون توضیح میدیم که چه اتفاقاتی براش میفته. ولی خب ایوان با اینکه کلی هم ازش داریم بد میگیم، شخصیتی بودش که برای علم و کتابخونی روسیه ارزش بسیار زیادی قائل بود. یکی از افرادی که تاریخ نویسایی که راجع بهش صحبت میکنن میگن که از فرهیخته ترین افرادیه که تو روسیه بود تو اون زمان. انقدری به نوشتن کتاب و داستان علاقه داشت که اولین انتشاراتی هم توی روسیه به ثبت رسید. یه چاپخونه توی روسیه به وجود اومد به اسم چاپ مسکو و اولین انتشاراتی بودش که گیتایگرود توی منطقه فرهنگی تاریخی که تو مسکو، که حالا عکسشو براتون میذاریم اینجا، به دستور همین ایوان ما به تأسیس رسید تو سال 1553. ولی خب تو سال 1612 به خاطر یه آتش سوزی از بین رفت و تو سال 625 دوباره بازسازی شد. خلاص داستان کلی ابزار و وسایل و نسخه خطی کتابا و این مسائل شروع به چاپ شد و روزنامه‌ها از اون بره زمانی شروع به چاپ شدن کردن دیگه، که اولین روزنامه روسی به اسم ودوموستی توی اون زمان به انتشار رسید. همونطور که توی قبلتر گفتیم ایوان خودش رو یه شخصیت خیلی معنوی میدونست. به عنوان جانشین خدا و مسیح یا یه تجلی از اونا سعی در نجات و رستگاری روسا داشته باشه. میگن از این مذهبیای کلا ایوان یه مقدار کاراکتر مذهبی به اصطلاح افراطی داشت دیگه، از این خشک مذهبا به اصطلاح، به خاطر اینکه توی همون گذشته همسر پسر دوم خودشو به خاطر اینکه لباسش جلف و زننده بود و به شدت کتک میزنه. به خاطر همین موضوع هم زنه رو میزنه و خب زن پسرش حامله بوده تو این برهه زمانی و به خاطر همین ضربات سقط جنین میکنه عروس به اصطلاح همین ایوان داستان. این اتفاقی که میفته شاهزاده‌اش یعنی پسرش از این رفتار عجیب و غریب و سادیستی که باباش ناراحت میشه و جلوش وای میسته، میگه آقا این چه کاری آخه مرد حسابی، و همین جریان اون عصایی که تو دست ایوان بوده به عنوان عصای شاهیشو برمی‌داره و محکم میکوبه تو سر پسرش و پسرش هم جا در جا میمیره. مورخی میگن که تو دوران کودکی زمانی که ایوان 13 سالش بود
یکی از افراد سرشناس مسکو رو گرفتش و کتفشو بست و انداختش توی قفس سگای گرسنه جلوی خانواده‌اش و تا آخرش هم وایساد تا خورده شدن اون شخص رو ببین و این چیزی نیستش که برای بچه 13 ساله جالب باشه و انتظاری هم نمیره ازش. البته ایوان توی کلیسای جامع سنت باستیل توی سال 1561 توی میدان سرخ مسکو یه بزرگداشتی رو به وجود آورد برای شهر کازان که اون موقع تصرف شده. یکی از افسانه‌ای که مرتبط با این کلیسا اینه که ایوان پس از غرق شدن تو زیبایی این ساختمون، معمارش یعنی پوستنیک یاکولوف رو گرفت کور کرد. چرا؟ به خاطر اینکه نتونه دیگه ببینه و بتونه ساختمونی به این خوشگلی دوباره طراحی کنه. یعنی ایوان خیلی آدم عجیب و غریبی بود، یعنی کارهای سطحی عجیب و غریبی انجام میداد. ایوان توی دوران سلطنتش بعد از تحمل اون وقایع آسیبزایی که برای دست دادن پسرش توی خردسالگی و دست دادن زنش و همه این مسائل پارانوی‌تر شد. یعنی فکر کنم یه آدم کاراکتر دارکی بود، دارکتر شد و به مرور زمان اینا رسید به این سوءظن که آقا میخوان اینا جای منو بگیرن، نمیدونم این میخواد این کارو بکنه. بدترین موضوع در هر اتفاقی رو ایوان در نظر میگیره. بدترین موضوع در هر اتفاق در نظر میگیره. حالا ما بخوایم یکم از دارک بودن ایوان براتون تعریف کنیم و جنایاتی که داشته، سعی می‌کنم یه مقداری بریده و گزیده تر بگم، شاید برای همه مناسب نباشه. ایوان آدم کشیاشو از آب پس کردن زنده 500 تا زن و کودک و تکه تکه کردن زنده آدم و غرق کردن دست جمعیشون و گذاشتن بارود داخل بدن آدم و منفجر کردنشون و انداختن انسانو تو قفس سگا و مسائل مختلف اینقدری زیاد بود و ضد بشری که واقعا حال آدم خراب میکنه. میگن توی برهه زمانی توی سال 1478 وقتی که شهر نوگورود میاد سقوط میکنه، تزار وسیله یکی از مامورای خودش دستور میده که دور شهر بین دیواری درست بکنن و تا کسی نتونه اول فرار کنه. بعدش هم افراد رو جلوی همسر و بچه‌هاشون میگرفتن و فلک می‌بستن و شکنجه میکردن یا رو میکشتن و کلا خیلی شیوه‌های عجیب و غریبی استفاده می‌کرد. خلاصه ایوان قصه ما انواع کشت و کشتار و جنایات ضد بشری زیادی رو امتحان کرد و شاخص بسیاری از رفتارهای نامتعارف به مردم روسیه رو به وجود آورد. مورخین در مورد دلخراش‌ترین اقدام ایوان علیه روسیه یکی از قربانیاش رو میگن که ورداش گذاشتش تو توپ، یعنی گذاشت دم دهنه توپ جنگی و بعد با پرتاب کردن توپ انقدر ضربه زیاد بود که اون یارو تبدیل به غبار شد. یکی از عجیب ترین موضوعاتی که وجود داره اینه که ایوان تصور داشتش که از طرف خدا اومده حاکم مردم روسیه شده و بعضی وقتا همونجوری که اول اپیزود گفتم کاخش رو ترک میکرد و 10 روز میرفت تو صومعه و به عبادت سخت میشست و عبادت میکرد و اشک میریخت و از نادانی و قدر نشناسی ملت خودش شکایت میکرد. خیلی جالبه این واقعا، در عینی که خیلی این اپیزود عجیب و غریب و تاریکیه، خیلی هم خنده‌دار، طنز داره درونه. این همه کار با مردمت بکن و بعدش هم برو از ناسپاسی و قدر نشناسیشون شکایت کن. خلاصه ایوان میرفت و اونجا میشست دعا میکرد و میگفتش خدا یه صبر و بردباری به من بده که من بتونم این احمقا رو آدم کنم. یعنی تفکر ایوان این بوده. خلاصه داستان ایوان جذاب و مهربون قضیه ما که خیلی اونو به عنوان دیکتاتور خونریز و مستبد میدونستن، در نهایت توی 55 سالگی توی 18 مارس 1584 همونجوری که داشت شطرنج و مهره رو تکون میداد گفت آخ قلبمو سکته کرد و از دنیا سیم بوکسل بهش وصل شد و سریع بردنش. خلاصه داستان تجربه زیاد و سختی رو مردم روسیه متحمل شدن تا اینکه بفهمن که یه رهبر چه بلایی سرشون میتونه بیاره، ولی خب متاسفانه همیشه تاریخ در تمام جهان تکرار میشه و هر مردم با ناخودآگاه جمعی خودشون عادت میکنن نسبت به شرایطی که در طول تاریخ داشتن. مهم نیست تجربهش نکرده باشید، مهم اینه که تاریخ بدونید. خیلی ممنون که این اپیزود رو گوش کردید. مرسی از همتون که تا اینجای کار ما رو حمایت کردید. ذره حمایتتون برای ما اهمیت داره و قابل احترامه. هر اهمیت شما باعث شده که ما با انگیزه بیشتر و تحمل بیشتری بتونیم این مسیر سخت رو ادامه بدیم و برای شما به اندازه نوک سوزنی و اگر بتونیم آگاهی به وجود بیاریم برای ما بزرگترین پاداشه. خلاصه با لایک و سابسکرایب و کامنت گذاشتنتون به ما انرژی بدین و مرسی که هستین. تا دیدار دیگر بدرود.